سرخط مهمترین خبرها: عبدالقادر طلبکوف را از کار راندن یا با خواهش خود رفت. ارتش اسرائیل گفت خزینه گروه حزب الله را یافته است. و هشدار کمیته حالتهای فوق‌العاده به مردم. درود بیننده‌های عزیز، برنامه نوید بامدادی را با خبرها از تاجیکستان و جهان از استودیوی رادیوی آزادی در دوشنبه تقدیم می‌کنیم. امروز 23 اکتبر است. روزنامه‌نگار عبدالقادر طلبکوف میگوید او را از کار در اینستیتوت فلسفه اکادمیای علوم تاجیکستان سبکدوش نمودند، ولی در این نهاد برعکس گفتند جناب طلبکوف با خواهش خود از کار رفته است. عبدالقادر طلبکوف در شبکه‌های اجتماعی از کمبود و مشکل‌ها در جامعه صدا بلند نموده، همچنین با جوانانی به قول خودش خرافات زده و افراطی بحث‌های شدید می‌کند. وی روز 21 اکتبر در فیسبوک اعلان نمود که او با خواهش خود از کار رفت یا انیق‌ترش او را رواندند. روز 22 اکتبر در صحبت حضوری به خبرنگاران رادیوی آزادی گفت رهبری اکادمیای علوم تاجیکستان گفته است او عریضه‌اش را نویسد از کار رود. در پاسخ به این پرسش که به فکر شما سبب در چیست و آیا برآمدهای شما در فیسبوک سبب شده میتواند، پاسخ داد که بله، شاید سبب همین است. او نخواست بیشتر موضوع را شرح دهد. قابلجان خوشوقت‌زاده پرزیدنت اکادمیای ملی علوم‌های تاجیکستان روز 22 اکتبر به رادیوی آزادی گفت در برکناری عبدالقادر طلبکوف دست ندارد و افزود که در این مسئله به رهبری اینستیتوت فلسفه این نهاد مراجعه نمایید. ناظم محمدزاده دیرکتور اینستیتوت فلسفه میگوید عبدالقادر طلبکوف را به طور شهرنامه‌ای به کار گرفته بودند و او بعد قریب 2 ماه فعالیت با خواهش خود از کار رفت و افزود که از کار رفتن او به اندیشه‌هایش در شبکه‌های اجتماعی ربط ندارد. نه در اکادمیای علوم و نه عبدالقادر طلبکوف حاضر نشدند در روبروی دوربین رادیوی آزادی موضوع را شرح دهند. عبدالقادر طلبکوف که نامش را به آریام مهر زردشت عوض کرده است، قبلا گفته بود که پس از اعلانش درباره پیروی از آیین زردشتی و تشکیل جامعه هماندیشانش تهدید و فشار و بدگویی در حقش افزود. مخالفانش او را برای ناخون زدن و احساس دینی مسلمان‌ها و تحقیر روحانیان سنتی تنقید می‌کنند. خود او بارها تاکید نموده است که هدفش نه تحقیر کسی بلکه پیشگیری از خرافات پرستی و افراطگرایی است. آژانسی آب و هواشناسی تاجیکستان خبر داده است که شبانه روزی نزدیک در جمهوری هوای نااستوار در نظر بوده در بعضی منطقه‌های نواحی تابع کشور و غربی ولایت مختار کوهستان بدخشان باران با شدت در نظر است. این نهاد پسشوی حرارت روزانه هوا را در وادی‌ها تا 10-12 درجه پیشگویی نموده گفته است آمدن سیل از احتمال دور نیست. کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه تاجیکستان هم با تکیه به این آژانسی گفته است از 23 اکتبر در وادی‌ها بلندی‌های زیاده از 2500 متر باریدن برف و باران در نظر است. کمیته تاکید نموده است که باران و باد شدید می‌تواند سبب احتمالی افزایش صدمه‌های نقلیاتی در شاهراه‌ها، محدود شدن حرکت نقلیات در راه‌ها، آبخیزی، احتمال زیر آب ماندن محله‌های اهالی‌نشین، بلند شدن سطح آب دریاهای خرد، زیر آب ماندن خواجگی‌ها، زمین‌های کشاورزی و عمارت‌های یاریرسان گردد. این نهاد هشدار داده است که هوای نامساعد می‌تواند باعث آسیب دیدن ناقل‌های برقی، افتیدن درختان، آسیب دیدن بام خانه‌ها گردد. بنابراین ساکنان هنگامی در بیرون بودن قاعده‌های بی‌خطری را جداً رعایت نماید. کمیته از اهالی دعوت نموده است که از سیر و گشت و جمع‌آوری هیزم در منطقه‌های کوهستان و تا حد امکان از رفتن به منطقه‌های خطرناک خودداری نمایند. در افغانستان در یک مرکز درمان نشهمندان و یا معتادان در ولایت نیمروز طالبان دهان نفر نشهمند را جمع آوردند و امیدوارند که درد آنها را دوا می‌بخشند. درباره شرایط شیوه درمان این افراد همکاران ما از بخش دری رادیوی آزادی گزارش آماده کردند که همراه می‌بینیم. صدها نفر در این کمپ معتادین در نیمروز تحت مداوا هستند. اکثر آنها در ایران معتاد شدند. بنده که عملی شدم در شهر ایران به خاطر غریبی و غربت رفتم اونجا، با رفیق ناباب گشتیم. رفیق ناباب سبب شد که ما عملی بشیم. این مرکز درمان معتادین شاید روزنه امید برای این افراد باشد که میخواهند به زندگی عادی برگردند. پشت از این در یادم نره بار آخرین باشه دیگه، ما رو بس دیگه تا کی مواد کلی چیز ما رو گرفت، مواد زندگی ما رو گرفت. توصیه این افراد به جوانان این است که هرگز به سوی مواد مخدر نروند. خواهشمندم که اگر صدای من میشنوند یا میتوانند در اینجا تشریف بیارن و خود از این عمل خانمانسوز نجات بدن.
این کمپ حدود 1 سال می شود تأسیس شده و نزدیک به 1000 تن در آن تحت درمان هستند. شمار زیاد از آنها باشنده های ولایت های مختلفند که پس از تکمیل دوره تداوی به ولایات خودشان فرستاده می شود. اول اینکه به خاطر صحت آنها ما دکتران و دوا را مهیا کردیم. برای بهبودی آنها ورزش است که زمینه آن برایشان فراهم است و همچنان در بخش علوم دینی آموزش می‌بینند. نیمروز یک از ولایت‌های هممرز با ایران و یک از مسیرهای عمده قاچاق مواد مخدر به این کشور دانسته می شود. بر اساس گزارش سازمان ملل متحد، حدود 1 میلیون نفر در افغانستان در سنین 15 الی 64 سال از اعتیاد به مواد مخدر رنج میبرند. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه ترین اخبار، گزارش های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. ارتش اسرائیل شام 21 اکتبر خبر داد که نیروهایش خزینه گروه تندروی حزب الله را یافتند. حزب الله هم گروه جنگجوست و هم حزب سیاسی. ایران از آن حمایت میکند. امریکا سازمان تروریستی میداند. اتحاد اروپا تنها شاخه نظامی آن را به فهرست سیاه وارد کرده است. سخنگوی ارتش اسرائیل دانیل هاگاری گفت که خزینه مخفی حزب الله در زیر بیمارستان السهل در بیروت جایگیر است. در داخل این خزینه احتمال بخش اساسی ثروت گروه جنگی چند صد میلیون دلار پول نقد و طلا نگاه داشته می شود. پس از نشر خبر بیماران و کارمندان بیمارستان به جای دیگر برده شدند. هاگاری گفت ذخیره‌های طلای حزب الله از دو منبع جمع شده است. پول‌هایی که برایش ایران میداد و مبلغ‌هایی که حکومت لبنان برای برقراری اجتماعی مردم آسایشته جدا می‌کرد. وی از حکومت لبنان و سازمان‌های بین‌المللی دعوت کرد که پیش از خودکنی پول‌ها را بگیرند. نمایندگان حزب الله این خبر را یک دروغ نامیده از ارتش لبنان دعوت کردند که تخانه‌های بیمارستان را رفته بسنجند. بخش یک روزی تاریخ را همکارانمان آماده کردند که تحولات مهمترین تاریخ را در روز 23 اکتبر فرا میگیرد. یکی از مشهورترین فوتبالبازان جهان پله 23 اکتبر سال 1940 در خانواده کم بضاعت یک دهه دوردستی برزیلیا به دنیا آمده است. فوتبال را اول در کوچه آموخته، از خردی در توپرانی و نشانزنی مهارت بلند نشان داده است. دیرتر در دسته ملی برزیل پله 3 دفعه قهرمان جهان شد. از روی شماره گل‌ها پله تا حال بهترین نشانزن در تاریخ این تیم باقی مانده است. هنر و شجاعت او به حدی بود که او را شاه فوتبال عنوان کردند. پله در سن 83 جهان را ترک کرد. 23 اکتبر سال 2021 حقوقشناس تاجیک عبدالقیوم یوسوفوف که در پیوند با پرونده‌های پرسر و صدای سیاسی مثل گنرال غفار میرزایف معروف شد، در 61 سالگی درگذشت. عبدالقیوم یوسوفوف زمان در مقام معاون رئیس کلگی ادوکات‌های تاجیکستان سپر کار کرده از کمترین حقوقشناسان بود که با مطبوعات درباره حکم‌های ناعادلانه فشار بالای فعالان مهاجران مثل عزت امان آشکارا صحبت می‌کرد. با تلاش حامیان جهان وحوش هر سال 23 اکتبر چون روز ببر برفی تجلیل می شود. این گربه وحشی در قلمرو 12 کشور و اساساً در کوههای آسیای مرکزی به سر می برد. در تاجیکستان حدود 300 ببر برفی ثبت شده است و اسمش به کتاب سرخ تاجیکستان وارد شده، شکار آن منع می باشد. صبح امروز در بانک‌های تاجیکستان 1000 روبل روسی 109 سومانی و 100 دلار آمریکایی 1060 سومانی ارزش دارند. خربی رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، مدتی جدا شده برای برنامه نوید به انجام رسید. خبرهای از این بیشتر را در سامانه رادیوی آزادی با نشانی azadi.org و azadi mobi پیدا کنید. خدا نگهدارتان.